به نام خالق هستی. کائنات هوای شما را دارد. فصل 7. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم میخواهم ما رو لایک و کانال ما رو به دوستان خود معرفی کنید. یقین راه شما را برای رسیدن به هدف هموار می سازد. اوایل دوره بازپروری در سال 2005 خودم را به کارهای مختلفی مشغول کرده بودم، از جمله مطالعه انواع کتاب، تماشای دیویدی های خانه هی، گوش دادن به پادکست های معنوی و از برکردن هر هدایتی که به دستم می رسید. در بین دیویدی ها یکی را خیلی دوست داشتم. آن دیویدی شفای زندگی نام داشت و به زندگی نویسندگانی می پرداخت که نامشان زینت بخش طبقات کتابخانه من بود. نویسندگانی مثل لوئیس هی، کریستین نورثراپ و دکتر وین دایرر بی‌نظیر. بخش مربوط به وین دایرر بسیار تاثیرگذار بود و من بارها و بارها آن بخش را تماشا کردم. عاشق جملات کوتاه او شده بودم، مثل این جمله که می گفت شما همانطور که فکر می کنید به نظر می رسید، یا آن چیزی را که می توانی ببینی که باورش کنی. این جملات به مانترای من تبدیل شدن و به کمک راهنمایی های وین روی افکاری که دوست داشتم واقعیت زندگیم را بسازند بیشتر تمرکز کردم. من هر روز به توصیه های وین عمل می کردم و با شوق در راستای تقویت باورهایم تلاش می کردم. من تمام عوامل محدود کننده زندگیم را رها کرده و به ذهنم اجازه دادم رویا پردازی کند. در رویا خودم را در حال نوشتن کتاب‌های معنوی تصور می‌کردم. کتاب‌هایی که در آنها به بیان شیوه‌های رشد و درمان بی‌نظیری که تجربه کرده بودم می‌پرداختم. خودم را در هیبت یک سخنران و آموزگار تصور می کردم در حال سخنرانی در کنار این آموزگاران بزرگ هستم و به مخاطبانم که درست مثل من علاقه‌مند به رشد فردی و بهبودی هستند راهنمایی می دهم. من به رویاهای خود وفادار ماندم، ایمان و یقین را تقویت کردم و باور کردم که کائنات از کار من حمایت می کند. یقینم به من احساس آرامش می داد. هیچگاه احساس نکردم که کارم را باید به زور پیش ببرم و در عوض ایمان آوردم که برنامه‌ای از طرف کائنات برای من وجود دارد. کائنات خیلی خوب به آرامش ذهن من پاسخ داد. درست در زمان مناسب یقین من تحقق یافته و رویاهایم به حقیقت پیوستند. در سال 2009 اولین قراردادم را برای کتاب حال کاملا استمراری راهنمای جدید شادی امضا کردم. به محض اینکه نسخه چاپ شده کتاب به دستم رسید، رونوشتی از آن را برای وین فرستادم. کتاب را به آدرسی در مائوئی فرستادم و اصلا انتظار نداشتم که پاسخی دریافت کنم. همراه کتاب یک یادداشت تشکر فرستادم و از وین به خاطر کمک‌هایش در تحقق رویاهایم تشکر کردم. همین که می دانستم کتاب را برای او فرستادم برای من کافی بود و احساس فوق‌العاده‌ای داشتم، حتی اگر کتاب به دستش نمی رسید. چند هفته بعد نامه از مائوئی به دستم رسید. با باز کردن پاکت نامه به یادداشتی از وین دایر برخوردم. او از من به خاطر کتاب تشکر کرده بود و مرا تشویق نموده بود تا به مسیر خود در این حرفه ادامه دهم. لطف و محبت او به شدت مرا تحت تاثیر قرار داد. باورم نمیشد که او برای پاسخ به نامه من وقت گذاشته باشد.
چند ماه بعد در یکی از مراسم‌های خانه هی در نیویورک شرکت کردم. سخنران اصلی مراسم وین دایر بود. من ردیف جلو نشسته بودم و با دقت به تک تک کلمات او گوش می‌دادم. در میانه سخنرانی وین کتابی از روی میز برداشت و شروع کرد به صحبت درباره نویسنده جوان و تازه‌کاری که اولین کتابش را به چاپ رسانده است. او گفت روزی این بانوی جوان روی همین صحنه خواهد آمد و برای جمعیتی به همین عظمت سخنرانی خواهد کرد. او به آموزگاری بی‌نظیر تبدیل خواهد شد و من از همه شما می‌خواهم که کتاب او را تهیه کرده و بخوانید. بعد در ادامه گفت گابریل برینستین لطفاً بلند شو و به مخاطبان ما سلام کن. شوکه شدم. متوجه نشده بودم که او درباره من صحبت می کند. بلند شدم و در حالی که برای جمعیت دست تکان می دادم از وین به خاطر لطف و محبتش تشکر کردم. آن لحظه برای من از تمام رویاهایم شیرین تر بود. طی 3 هفته بعد 3 کتاب دیگر من به چاپ رسیدند. رویاهای من برای سخنران، نویسنده و آموزگار معنوی شدن داشتن به واقعیت تبدیل می شدن. هرچه بیشتر از این روند لذت می بردم و روی خدمت و شادی نهفته در کارم تمرکز می کردم، کائنات هم بیشتر از من حمایت می کرد. تا اینکه یک روز در سال 2014 در شهر نیویورک برای سخنرانی به جاوید سنتر رفتم. وقتی روی صحنه قدم گذاشتم و به جمعیت سالن نگاه کردم، متوجه شدم این همان صحنه است که وین سالها پیش روی آن ایستاده بود. رویای دیرین من به حقیقت پیوسته بود. بله، شما همان چیزی خواهید شد که به فکر می کنید. سخت کوشی، اشتیاق و تعهد، آن حمایتی را که برای تحقق بخشیدن به هدف زندگیتان نیاز دارید در اختیار شما قرار می دهد. هرچند یقین به تحقق رویا رمز اصلی تحقق یافتن آن است. وقتی ما از وقوع امری مطمئن باشیم، با ایمان و آگاهی به آرامش می رسیم. بخش مورد علاقه من در کتاب دوره‌ای در معجزات این بخش است: کسانی که به وقوع نتیجه یقین دارند قادرند مدت زمان بیشتری را بدون نگرانی صبر کنند. این پیام به من نیرو می دهد. همه ما آرزو داریم در زندگی خود به یقین برسیم، اما در دنیایی زندگی می کنیم که جایی برای یقین وجود ندارد. ما با باور به ترس، ضعف و شک بزرگ شده ایم. هدف این کتاب به چالش کشیدن همه این باورها و تشویق شما به یافتن چشماندازی جدید است. چشماندازی که به شما بیاموزد به مسیر خود و قدرتی بالاتر از قدرت خود ایمان کامل داشته باشید. وقتی به رویاهای بزرگ بیندیشید و یاد بگیرید که به خرد درونی خود متکی باشید، موهبت یقین به شما اعطا می شود. درسی از کائنات: رسیدن به یقین نیازمند اشتیاق شدید برای رهایی از ترس است. تعهدم به رهایی از ترس موجب شد تا بتوانم در دنیایی که اثری از یقین در آن یافت نمی شود، یقین را در آغوش بکشم. رهایی که از آن صحبت می کنم در واقع آرامشی درونی است که تنها از ایمان خالص به کائنات نشأت می گیرد. وقتی تصمیم می گیریم که به کائنات ایمان بیاوریم، دچار ترس می شویم، اما زمانی که به ایمان کائنات تکیه می زنیم، آرامش تحقق می یابد. آزادی و آرامش همواره مورد هجوم قرار می گیرند، به ویژه هنگامی که شما در شرایط خاص احساس ضعف می کنید. در زندگی ما موقعیت‌های زیادی به وجود می آیند که خارج از کنترل به نظر می رسند، مثل از دست دادن یک عزیز، تشخیص یک بیماری و یا شنیدن اخباری هولناک.
در نتیجه ما ایمانمان را از دست می دهیم، حتی زمانی که همه چیز عالی به نظر می رسد. باز هم ممکن است ما ایمان خود را از دست بدهیم. من خود داستانهای زیادی از افرادی شنیدم که به لطف انجام تمرینات معنوی توانستند زندگی فوق‌العاده‌ای برای خود بسازند، اما با این وجود باز هم ترس آنها را زمین می‌زند. چرا؟ چون آنها دائم با خود میگویند همه چیز اینقدر خوبه که نمیشه باور کرد، یا همه چیز اینقدر خوبه که امکان نداره دوام داشته باشه. و دقیقاً همین اتفاق میفته. یقین درستی این جملات را به اثبات میرساند، اما اشکالی ندارد. ما به گونه‌ای برنامه ریزی شده ایم که بیشتر به ترس ایمان داشته باشیم تا عشق. جاری شدن جریان عشق در وجود ما همان احساسی است که در آرزویش هستیم. ما اغلب به دنبال درک این احساس از طریق نوشیدن الکل، برقراری روابط عاشقانه و یا کسب موفقیتی مادی هستیم. وقتی داستان اعتیاد خودم را مرور می کنم متوجه می شوم که من هم درست در جایی اشتباه به دنبال آن حس می گشتم. هنگامی که پاک شدم و بهبود یافتم جستجوی خودم را از درون آغاز کردم تا با نیروی عشق یکی شوم. تعهد من به احساس درونیم از طریق دعا و مدیتیشن باعث شد تا ایمان من به عشق کائنات تقویت شود. من یاد گرفتم که خودم را کنار بکشم و اجازه دهم تا نیروی خلاق عشق کار خودش را از طریق من به انجام برساند. زندگی حقیقی من از همین نقطه آغاز شد. درس‌های پیشرو. ایمان شما به مسیر یقین را تقویت می کند. کتاب دوره‌ای در معجزات می گوید ایمان قادر است تمام مشکلات شما را همین حالا دفع کند. اگر این درس ها را تمرین کنید، یقین را بدون توجه به آنچه اکنون در زندگیتان می گذرد تجربه خواهید کرد. ایمان و تسلیم را برای رسیدن به یقین با هم پیوند بزنید. گام اول، آماده شوید. آمادگی اولین گام برای دستیابی به یقین است. آیا آماده هستید که از ماجراها، ترس‌ها و محدودیت‌های این دنیا فاصله بگیرید؟ آیا آماده هستید که رویاهای خود را بر ترس‌های خود مقدم بدانید؟ آیا آماده هستید تا داستان‌ها، تجربیات و شرایطی که شما را دچار شک و تردید می‌کند رها کنید؟ اگر پاسخ شما به این سوالات مثبت است، سفر خود را به سمت یقین آغاز کرده اید. نیاز نیست که بدانید چگونه از این محدودیت‌ها رهایی می‌یابید. همین که آماده باشید کافی است. اگر در زندگی خود ایمان و یقین داشته باشید، چه می‌کنید؟ پاسخ خود را بنویسید. رهایی از شک و تردید به من ایمان و یقین می‌دهد که به این گفته خود پایبند بمانید و یقین خود را به کار بیندازید. گام دوم، به یقین فکر کنید، احساسش کنید و باورش کنید. گام دوم این است که به خاطر داشته باشید افکار و رویاهای شما واقعیت زندگیتان را می سازند. درست مثل تحقق یافتن رویای من درباره سخنرانی روی همان صحنه‌ای که وین سخنرانی کرده بود، شما هم می توانید دنیای خودتان را خلق کنید. برای خلق دنیای خود بیایید با هم مدیتیشنی را تمرین کنیم که به شما کمک می کند تا با بزرگترین آرزوی خود همسو شوید. در طول مدیتیشن سعی کنید با آرزوی خود یک ارتباط حسی و عاطفی برقرار کنید. نتیجه را رها کرده و با آگاهی از اینکه کائنات به احساسات مثبت شما پاسخ می‌دهد، از آرزوی خود لذت ببرید. درسی از کائنات. فرکانس شما از تجربه های زندگیتان پشتیبانی می کند. مدیتیشن آفرینش. شما می توانید فایل صوتی راهنما را
از سایت gabbybrinston.com/universe دانلود کنید. قبل از شروع حتما یک دفترچه و خودکار در کنار خود قرار دهید، چون بلافاصله پس از مراقبه به آنها نیاز خواهید داشت. اگر مایلید که مدیتیشن را همراه موسیقی انجام دهید، من اغلب استفاده از یک مانترای خاص را برای این مدیتیشن پیشنهاد می کنم. این مانترای کندالینی بدین شرح است: اک اونکار ساتگر پراست، ساتگر پراست، اک اونکار. معنای این مانترا این است که آفریننده‌ای مافوق تمام آفرینش وجود دارد. این مانترا تنها مانترای کندالینی است که با هشدار همراه است. در حین گوش دادن و یا خواندن این مانترا، شما به هر چه فکر کنید در زندگیتان تجلی خواهد یافت. حین گوش دادن به این مانترا در چنان حالتی از تجلی قرار می‌گیرید که افکارتان بیشتر از حالت معمول قدرت می‌گیرند. حین گوش دادن به این مانترا نسبت به افکار خود هوشیار باشید و آگاهانه آنچه را که می‌خواهید تصور کنید. شما می توانید این مانترا را از سایت gabbybrinston.com/universe دانلود کنید. مدیتیشن را در سکوت و یا همراه با مانترا آغاز کنید. به راحتی روی زمین یا یک صندلی نشسته چشمهایتان را ببندید. شانه هایتان را عقب داده و کمر خود را صاف کنید. کف دستهای خود را رو به بالا روی رانهای خود قرار دهید تا انرژی کائنات را دریافت کنید. نفس عمیق بکشید و دیافراگم خود را با هوا پر کنید و سپس با بازدم آن را خالی کنید. در طول مدیتیشن همچنان به این تنفس‌های عمیق و طولانی ادامه دهید. به خواسته‌ای که مدت هاست در دل دارید فکر کنید. این خواسته ممکن است یک عشق رمانتیک، آرامش روحی یا جسمی، بچه و یا حتی رسیدن به شفافیت و منبع الهام باشد. اکنون به خواسته خود ارج نهید. حال به خواسته خود بیشتر اتکا کنید. خود را در حال تحقق خواسته هایتان مجسم کنید. تصور کنید که دست به دست با همسر خود در حال قدم زدن هستید، یا بدن خود را در سلامتی کامل بدون هیچ درد و بیماری به تصویر بکشید. چه تصاویری به ذهن شما خطور می کند؟ اجازه دهید تا ذهنتان به کار بیفتد و تصاویر خلاقانه‌ای به شما ارائه دهد. هر تصویری که به ذهنتان میرسد ارج نهید. اگر در طول مدیتیشن دچار احساس ترس و یا شک شدید، این احساس را محترم بشمارید. آن احساس را لمس کرده و از خود دور کنید. نیاز نیست که ترس یا شک خود را پس بزنید. فقط اجازه دهید این احساسات در طول مدیتیشن به سراغ شما آمده و بعد بروند. به این احساسات ارج بنهید و بعد به تصویرسازی خود ادامه دهید. تصاویر بیشتری از خواسته هایتان در ذهن خود خلق کنید. حال عمیق‌تر نفس بکشید و اجازه دهید تا تنفس‌های شما انرژیتان را با احساساتتان از تصاویر ذهنی هماهنگ کنند. بگذارید این احساسات به طور کاملا طبیعی در وجود شما به جریان بیفتند. 5 تا 10 دقیقه به راحتی در انرژی حاصل از این جریان بنشینید. اگر حین مدیتیشن به مانترا گوش می دهید، می توانید با آن همخوانی کنید. هرگاه آماده بودید به آرامی نفس عمیقی کشیده و بعد آن را رها کنید. سپس چشمهای خود را باز کنید. بلافاصله پس از مدیتیشن دفترچه خود را باز کنید. بالای صفحه بنویسید: خرد درون، از تو سپاسگزارم که از طریق من می نویسی. من انرژی پرمهر کائنات را فرا می خوانم تا کنترل امور را به دست گرفته و مرا به سمت یقین راهنمایی کند.
به مدت 10 دقیقه هر چه می‌خواهید بنویسید. تصاویری را که حین مدیتیشن دریافت کردید بنویسید. اجازه دهید تا قدم خود روی کاغذ حرکت کند و چیزی را ویرایش نکنید. گام سوم، با کائنات حرف بزنید. کمی بعد آنچه را که یادداشت کردید بخوانید. سعی کنید از ایده های الهام بخشی که به ذهنتان خطور کردن تأثیر بگیرید. از مقاومت در برابر تصاویر ذهنی خود دست برداشته و با آنها ارتباط برقرار کنید. اجازه دهید تا کائنات با شما گفتگو کند و از طریق نوشتن به شما قوت قلب بدهد. گاهی اوقات ممکن است آنچه نوشته اید حاصل الهام یا ارتباط با کائنات نباشد. اشکالی ندارد. روابط جدید لزوماً از همان ابتدا به جریان نمی افتند. ایجاد ارتباط با کائنات امری زمان بر است و به تعهد و ایمان نیاز دارد. این اولین تمرینی است که ما در آن از طریق الهام با کائنات وارد گفتگو می شویم. بر انجام این تمرین مداومت داشته باشید و تمرین نوشتن را هر روز پس از مدیتیشن انجام دهید. خوشامدگویی به کائنات در ابتدای مکالمه می تواند شروع خوبی برای ایجاد ارتباط میان شما باشد. اگر شما در برابر کائنات تسلیم شده و به نیروی عشق اجازه دهید تا از طریق شما به جریان بیفتد، افکار و ایده های الهام بخش فراوانی به ذهن شما خطور خواهند کرد. همچنان که به تمرین خود ادامه می دهید، دانش و خرد بیشتری به شما منتقل می شود و کلمات و ایده هایی که هرگز ممکن نبود به ذهن شما برسند روی کاغذ پدیدار می شوند. حتی ممکن است دست خطتان هم تغییر کند و کلماتی که به کار می برید تفصیل یابند. نوشته های خود را ویرایش نکنید. تنها اجازه دهید تا خرد درون از طریق شما کلمات را روی کاغذ بیاورد. هرچه راحت‌تر با کائنات ارتباط برقرار کنید، بیشتر مطمئن می‌شوید که نیروی قدرتمندتر به صورت تمام وقت به جای شما کار می‌کند. شما به طور طبیعی به بستری برای جریان عشق تبدیل خواهید شد. در حقیقت همه ما بدون آنکه بدانیم همواره در حال هدایت جریان عشق هستیم، یا افکار وحشت‌آور را هدایت می‌کنیم یا عشق را. هنگامی که به زندگی به دعا و مدیتیشن می‌پردازیم، بلافاصله به عشق متوسل شده و خود را به خرد والاتری تسلیم می‌کنیم. تعهد روزانه ما به عشق و هماهنگی و گفتگو با کائنات موجب می‌شود تا با یقین زندگی کنیم. زندگی با یقین فوق‌العاده است. یقین به شما کمک می کند تا در طول زندگی با آرامش، امنیت و قدرت گام بردارید. با یقین دیگر ارتباط خود را با دیگران از دست نمی دهید و از هماهنگی با کائنات خارج نمی شوید. حس تازه‌ای از اتصال و ارتباط در شما شکل می‌گیرد. حسی که هرگز نمی‌توانید آن را در هیچ یک از کالاهای مادی، القاب و عناوین، جایزه و یا مدرک پیدا کنید. این اتصال دائمی و اطمینان بخش است و موجب رهایی شما از بند تعلقات می‌گردد. گام چهارم، به کمک کائنات دست به آفرینش بزنید. آخرین گام در مسیر دستیابی به یقین آفرینش است. تصاویر و احساساتی را که در طول مدیتیشن و تمرین نوشتن به ذهن شما خطور می کند مرور کنید. با حفظ این تصاویر و احساسات در ذهن خود فکر کنید که زندگی در چنین دنیایی دقیقاً چگونه خواهد بود. به زندگی در رویاهای خود فکر کنید. نزدیک 30 سال سن داشتم، اما همچنان مجرد بودم و به فکر ازدواج.
آن زمان بسیاری از دوستانم نامزد کرده بودند و با نامزدهایشان زندگی می کردند. من هم آرزو داشتم تا بتوانم عشق زندگیم را پیدا کنم. پس به جای آنکه اجازه دهم تا ترس بر من غلبه کند، خواسته‌ام را به کائنات واگذار کردم تا به من در این راه کمک نماید. من آمادگیم را به کائنات اعلام کردم، از مدیتیشن و تصویرسازی خلاقانه کمک گرفتم تا همان احساس عاشقانه ای را که آرزویش را داشتم لمس کنم. آن احساسات و عواطف را با خودم همراه کردم. در طول روز هر جا که بودم همان احساسی را که روی تشک مدیتیشن داشتم مرور می کردم. احساس اشتیاق، عشق و شور و هیجان. من طوری در خیابان‌های نیویورک قدم می‌زدم که انگار همسرم در کنار من قرار دادند. تصور می‌کردم دست‌های او را گرفتم و در کنارش عاشقانه قدم می‌زنم. این تمرین بسیار خلاقانه‌ای بود و مرا به فرد فوق‌العاده جذابی تبدیل کرد. پس از 1 هفته قدم زدن در سطح شهر و لمس این احساسات، پیشنهادات فراوانی دریافت کردم. افراد زیادی با من تماس گرفتند و حین قدم زدن در خیابان نگاه‌های زیادی را روی خودم احساس می‌کردم. در حقیقت من از خود ارتعاش عشق را ساطع می‌کردم. اگر شما با احساس شکست، تردید و ناراحتی قدم بزنید، کائنات نمیتواند ارتعاشات مثبتی برای شما بفرستد. اما اگر در طول زندگی خود همان احساساتی را که میخواهید تصور کنید، روند تجلی آغاز میگردد و خواسته هایتان به سوی شما باز میگردند. این تمرین را در طول هفته روزی 1 بار انجام دهید و آنچه رخ می‌دهد را ثبت کنید. احساسات خود را مرور کنید و در حالی که این احساسات از میدان انرژی شما ساطع می‌شوند، در خیابان قدم بزنید. اجازه دهید تا شوق و شادی به شما در ساخت زندگی دلخواهتان کمک کند. گام برداشتن در زندگی با انتخاب آگاهانه احساساتتان صرف نظر از آنچه در اطراف شما می‌گذرد موجب تقویت ایمان و یقین شما می‌گردد. شما احساس اطمینان خواهید داشت، چون اگرچه خواسته شما در زندگی هنوز تجلی پیدا نکرده، اما در احساستان متجلی شده است. من خود به مدت 9 ماه داشتن حس عاشقانه را تمرین کردم. آن زمان من مطمئن بودم که شریک زندگیم در راه رسیدن به من است. حتی هنگامی که قراری به نتیجه نمی رسید یا طرف مقابل دیگر با من تماس نمی گرفت، من به سرعت به احساسات خود بازگشته و ایمانم را تجدید می کردم. ایمان و یقین باعث شدند من در طول آن دوره همچنان آماده پذیرش بمانم و در نهایت یار مهربانی را جذب کنم که امروز همسر من است. آگاهی از نحوه اتصال به کائنات بسیار مهم است. اغلب افرادی را دیدم که از اتصال خود به شیوه غلط استفاده می کنند. افرادی را می بینم که در تصویرسازی خود دچار وسواس می شوند. مثل دوستم سم 1 سال تمام تلاش کرد تا عنوان شغلی جدیدی را جذب کند. تمرکز بیش از اندازه او روی این مسئله باعث شده بود تا او به فردی نیازمند، کنترلگر و آزاردهنده تبدیل شود. نیاز او به ارتقاء رتبه کاری رئیسش را عصبانی کرده بود و به همین دلیل او هیچگاه آن عنوانی را که لایقش بود دریافت نکرد. من به سم کمک کردم تا متوجه اشتباهش شده و بفهمد که تمایل او به کنترل کردن امور مانع دریافت حمایت کائنات می‌گردد. درخواست عنوان به خودی خود اشکالی نداشت، اما تصور کنید چه میشد اگر سم هدفش را لذت بردن از کار و خدمت به مشتریان، همکاران و شرکت قرار میداد. وقتی شما تمرکز خود را از به دست آوردن به لمس احساسات دلخواهتان تغییر دهید، کائنات به شما در آفرینش خواسته هایتان کمک خواهد کرد. وقتی با ارتعاش نیاز و فریبکاری به
تصویرسازی دست میزنید، شاید بتوانید خواسته خود را متجلی کنید، اما این خواسته دوامی نخواهد داشت. رابطه شاید شکل بگیرد، قرارداد کاری شاید منعقد شود، اما آن منفعت و شادی ابدی که به دنبالش بودید نصیبتان نخواهد شد. شما صرفاً خود را از شادی و منفعت پایداری که با دنبال کردن گام‌های بالا به دست می آید محروم خواهید کرد. وقتی شما یا احساسات خالصانه‌ای که موجب شادی شما می شوند هماهنگ شوید، کائنات هم از خواسته ها و آرزوهای شما پشتیبانی خواهد کرد. اکنون با بیان این مطالب می دانید که همه ما به نوعی در دام چرخه خودنمایی و فریب گرفتار می شویم و باید این انتظار را داشته باشیم. حال من می خواهم به این مسئله بپردازم تا شما از آن آگاه شده و هرگاه که نسبت به چگونگی تحقق یافتن خواسته هایتان حساس شدید دوباره به سمت حقیقت بازگردید. به جای حساسیت روی نتیجه کار، روی احساسی که می‌خواهید داشته باشید تمرکز کنید. راه رهایی از ارتعاشات، نیاز و کنترل این است که به جای دعا برای نیاز خود برای خیر و صلاح همه دعا کنید. هرگاه برای خیر و صلاح دعا کنید برنامه خود را از سر راه برمی‌دارید. خودتان را تسلیم برنامه کائنات کرده و برنامه خود را رها می‌کنید. به خاطر داشته باشید که کائنات به عشق واکنش می‌دهد، نه به کنترل دخالت. یقین برای شما آرامش به ارمغان می‌آورد. هدف ما این است زندگی در این دنیا، اما باور به دنیای پرمهر و آرام و ورای آن ایمان ما به دنیای فراتر از بعد فیزیکیمان موجب آرامش ما در زندگی می شود. در کتاب دوره‌ای در معجزات این گونه آمده است: شما در آرامش هستید و این آرامش را با خود به هر کجا که بروید میبرید. وقتی قبول کنیم که آرامش درون نتیجه انتخاب خود ماست، نگرش ما به دنیا تغییر می‌یابد. پذیرش واقعی آن آرامش زمانی اتفاق می‌افتد که ما رابطه معنوی را در حد فهم خود به طور کامل درک می‌کنیم. حال من دیدگاهم را با شما در میان می‌گذارم تا به کمک آن بتوانید دیدگاه خودتان را خلق کنید. من به فرشتگان، هدایت‌های الهی، اساتید والا مرتبه و مخلوقات با محبتی که همواره ما را به سوی تکیه بر عشق و جدایی از ترس‌های دنیا هدایت می‌کند باور دارم. من باور دارم که کائنات در واقع همان منبع عشقی است که همواره در درون و اطراف ما حضور دارد. من باور دارم که می توانیم در هر لحظه از طریق دعا، تفکر و سکوت با حضور پرقدرت عشق هماهنگ شویم. ما می توانیم آرامش خود را بر اساس توانمان در همسو شدن با انرژی کائنات ارزیابی کنیم. من همان اندازه که به مادرم و همسرم ایمان دارم، به این هدایت‌ها و راهنمایی‌های الهی هم ایمان دارم. من عمیقاً به این هدایت‌ها باور دارم و می‌دانم که آنها در تلاشند تا ایمانم را به کائنات بیشتر کنند. بیشتر از همه باور دارم ما در این مکان و در این زمان قرار گرفته ایم تا درس‌های معنوی زیادی را فرا بگیریم. همانطور که ما با فراگیری این درس‌ها به روشنایی و تحول می‌رسیم، یاد می‌گیریم که این روشنایی را به دیگر مخلوقات کره خاکی نیز منتقل کنیم. من هر روز با دعا و مدیتیشن ایمانم را تقویت می‌کنم و این یقین مرا به آرامش و رهایی می‌رساند. 36 سال طول کشید تا به این باور برسم و امروز من با ایمان کامل می‌توانم بگویم که یقین بزرگترین موهبتی است که من تاکنون دریافت کردم.
مأموریت من این است که شما را راهنمایی کنم تا یقین خود را بشناسید. شاید ایمان شما ناشی از باورهای مذهبیتان باشد. شاید ارتباط شما با کائنات حین پیاده روی یا وقت گذراندن با بچه هایتان صورت می گیرد. کاری ندارم شما چگونه این اتصال را برقرار می کنید. برای من این مهم است که شما با نیروی فراتر از ادراک خود ارتباط برقرار کنید. هرچه انرژی و هدف بیشتری به ایمان خود بدهید، نترس‌تر و آزادتر خواهید بود. رهایی بدون ترس شما جهان را روشن خواهد ساخت. مشاهده یقین در دیگران حقیقت وجود ما را به خودمان نیز یادآوری می کند. عاملی که باعث شد من به وین علاقه‌مند شده و به سوی او جذب شوم، یقین و ایمان مطلق او به کائنات بود. ایمان او ایمان مرا هم تقویت کرد. اکنون که این فصل را می نویسم، وین دیگر در میان ما نیست. او چند روز پیش کالبد خاکی خود را ترک کرد. قلبم به درد آمده است و میلیون ها مرد و زن در سرتاسر دنیا به خاطر فقدان او ناراحت و غمگین هستند. اما با تمام وجودم باور دارم روح او و عشق و هدایت‌هایش ما را ترک نخواهد کرد. همانطور که ما با راهنمایی ها و تمرین های این کتاب پیش می رویم، من نیز شما را تشویق می کنم تا به ایمان خود اعتماد کنید. برای کمک به شما در راه رسیدن به یقین دعوت می کنم لحظاتی را پیرامون دیدگاهتان نسبت به انرژی کائنات، خدا و یا روح الهی بیندیشید. وقتی شما به عشق متعهد هستید، پاسخ درست یا غلطی وجود ندارد. ایمان شما به کائنات هر روز بیشتر و محکمتر می شود. اکنون جایگاهی را که در آن قرار دارید محترم شمارید و به آنچه بدان ایمان دارید اطمینان کنید. روزی ما موفق می شویم تا سیاهی ها را کنار زده و از تاریکی به نور، از ترس به ایمان و از شک به یقین برسیم. اکنون بیایید درس هایی را که در مسیر رسیدن به یقین فرا گرفتیم با هم مرور کنیم. اولین گام برای رسیدن به یقین کسب آمادگی است. در لحظه لحظه زندگی خود مشتاق رهایی باشید. احساسات دلخواه خود را در طول مدیتیشن به خاطر آورید. از طریق تمرین نوشتن گفتگویی را با کائنات آغاز کنید. آگاهانه با مرور احساسات دلخواه خود تقویت آنها در طول روز رویای خود را به حقیقت تبدیل کنید. به جای دعا برای رسیدن به خواسته شخصی خود برای خیر و صلاح همه دعا کنید. رابطه معنوی در حد درک خود برقرار کنید. این کار موجب رشد و تحول شما خواهد شد. اما اکنون رابطه خود را با کائنات ارج بنهید. در کتاب دوره‌ای در معجزات آمده است تمام تصوراتم از دنیا را رها کرده و به جای آن به واقعیت زندگیم می‌نگرم. وقتی شما به ایمان و یقین اتکا کنید، ذهنیت خود را درباره جهانی که می‌بینید تغییر می‌دهید. ایمان این توانایی را دارد که درد را به درمان، نزاع را به رشد و تعالی و ترس را به عشق تبدیل کند. ارتباط خود را از طریق دعا، مدیتیشن و خواسته های مثبت با کائنات عمیق تر کنید. با فراموش کردن تصورات غلط خود از دنیا اجازه دهید تا ایمانتان شما را هدایت کرده و آزادی و آرامش حقیقی را در آغوش بگیرید. در فصل بعد همانطور که شما شیوه گفتگو با کائنات را یاد میگیرید، ایمانتان را تقویت میکنیم. تمرین ها و داستان های فصل 8 به شما کمک می کند تا گفتگوی روزانه خود را با کائنات عمق ببخشید و به حضور عشق در زندگی خود نقش تازه‌ای بدهید. ذهن خود را برای آنچه در راه است آماده کنید.
در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.